آموزش مدیریت سرمایه برای ترید توی ارزهای دیجیتال به ساده ترین روش ممکن. با موبی کریپتو همراه باشید. یکی از مهمترین مباحث اگر قرار تریدر باشید این خیلی به کارتون میاد و سعی کردم خلاصه ترین و راحت ترین روش رو بهتون آموزش بدم. برو بریم. سلام، من مجتبی‌ام و به کانال خودتون موبی کریپتو خوش اومدید. بدون فوت وقت میریم سراغ مدیریت سرمایه. چی میگه مدیریت سرمایه؟ به جای اینکه توضیح الکی به شما بدم، میخوام یه مثال بزنم. فرض میکنیم ما $1000 سرمایه داریم. خب $1000. ریسک هر معامله چیه؟ ببینید ما توی هر معامله وقتی یه سرمایه داریم میگیم آقا من توانایی اینو دارم که روزانه مثلا 1% 2% ریسک بکنم. خب حالا ما فرض میکنیم روزی یه معامله میزنیم و ساده ترین حالتش مثلا روزی اون یه معامله رو هم 2% حاضریم ریسک کنیم. وقتی میگیم ریسک کم یعنی منظور اون اینه، یعنی اگر ضرر کردیم کلا 2% سرمایه از بین بره. حالا با توجه به اینکه قیمت رمزارزها متفاوته، نقطه ورودها متفاوته، استاپ لاس ها متفاوته، چطور میشه اینو در آورد که دقیقاً همین 2% کم بشه اگر استاپ خوردیم که اینجوری مدیریت سرمایه‌مون رو داشته باشیم و سرمایه‌مون یهویی به باد نره. میایم چه کار میکنیم؟ اول سرمایه‌مون که $1000 رو ضرب در این 2% میکنیم که میشه $20. درست؟ میگیم قیمت ورود منهای حد ضرر. حالا یعنی چی؟ یعنی این که ببینید الان فرض کنید قیمت اون ارزی که میخوایم بخریم رو $2 میخوایم وارد معامله بشیم و میخوایم لانگ بگیریم. خب میگیم $2 منهای استاپ لاسمون هم فرض میکنیم که 1.8 دلاره. اینجا میشه 2 اختلاف اینا. خیلی خوب، اینجا رو داشته باشید. فکر نکنید خیلی سخته ها. دوبار اینو انجام بدید توی ترید های واقعی متوجه میشید که اینو خود به خود توی ذهنتون حل میشن و هیچ نیازی نیست اصلا بخواد بنویسید. مثلا من دارم صرفا بنویسم که توی ذهن شما نقش ببنده این داستانش چیه. ما یه $20 اینجا داریم، یه 2 اینا رو تقسیم میکنیم، یعنی 20 رو تقسیم بر 2 میکنیم که عدد 100 رو به ما میده. خب توی ماشین حساب بزنید یا خودتون ریاضی بالاخره در این حد بلدید دیگه. 20 رو تقسیم بر 2 بکنید و ما 100 میده. این 100 چیه؟ 100 واحد دلار نیست. ما اگر 100 واحد از اون رمز ارز رو بخریم، اگر استابلاس ما که این عدد باشه بخوره 2% کل سرمایه ضرر میکنیم. پس حالا که 100 واحد از اونه، چون قیمتش هم $2 بوده، میگیم 100 ضرب در $2 200. اینجا دلار، اینجا به ما میگه که دقیقاً چقدر پول باید نسبت به سرمایه‌مون و ریسکمون و حد ضررمون و نقطه ورودمون وارد بکنیم که اگه ضرر کردیم با این شرایط، تمام این شرایط معامله، کلاً 2% کل سرمایه ضرر بکنیم یا $20 طبق سرمایه $1000. حالا این $200 رو شما میتونید توی معامله اسپات خب مستقیم همشو بخرید که ساده است. اما اگر خواستیم فیوچرز کار بکنیم چطور میشه؟ ببینید برای فیوچرز معذرت میخوام اگر خطم بده، واقعا دست خودم نیست. ما در آوردیم، حالا فرضاً الان ما اینجا 200 در آوردیم دیگه، $200 باید ببریم توی معامله. خب فرض کنید میخوایم ضریب دار بزنیم. خیلی راحت میگیم $100 میبرم با ضریب 2 که باز میشه $200. میگم $50 میبرم با ضریب 4 باز میشه $200. اصلا $10 میبرم با ضریب 20 میشه $200. همش مهم اینه که نهایتش بشه اون $200 که اینجا به دست آوردیم، توی صفحه قبلی به دست آوردیم. پس یه دور دیگه دوره بکنیم. سرمایه ما $1000، ریسک ما 2%. سرمایه رو ضرب در ریسک میکنیم که این بخش میشه قیمت ورود و حد ضرر. ببینید قیمت ورود $2 منهای 1.8 شده $2. خب ما یه $20 اینجا به دست آوردیم و یه 2 اینجا. این دوتا رو
تقسیم میکنیم که 100 واحد به ما میده. دقت کنید 100 واحد از اون رمزارزی که اینجا مثلا قیمتش $2، چون قیمتش $2 ضرب در 2 هم میشه. ببینید 100 واحد از اون رمزارز ضرب در قیمتش که $2 دیگه خیلی راحت $200. خواستیم اثبات بزنیم که همون میریم $200 اثبات میخریم. فیوچرز خواستیم بزنیم میایم $100 ضرب در 2، $100 با ضریب 2، $50 ضرب در 4، $50 با ضریب 4، یا همینجوری. حالا دیگه خودتون حساب بکنید. به همین راحتیه، یعنی اصلا نرید 10 تا کتاب بردارید بخونید. واقعا مثال زدن و عملی کار کردن توی این بازار بهترین روش یادگیری. حالا سعی کنید قبل از اینکه معاملاتتون رو انجام بدید چند تا ترید آزمایشی و روی چارت نگاه بکنید و ببینید که این مدیریت سرمایه چطور براتون در میاد. چند تا رو انجام بدید خود به خود اینا رو ذهنی میتونید در بیارید و آنن به حساب کتابش میاد دستتون. که مثلا بذارید بریم توی تریدینگ ویو و بریم یه رمز ارز مثلا آدا رو بیاریم. ببینید توی بازار هم همین جوریه دیگه. ما میگیم مثلا ما میخوایم اینجا وارد بشیم، اینجا حد ضررمونه و طبق این به دست میاریم. فرض کنیم من $1000 دارم. خب $1000 داری، چی کار میکنی؟ میای اینجا قیمت ورودتو در میاری و جایگزین میکنی توی اون فرمول. اینجا به جای اون $2 اینجا 33 33 68. حد ضرر من مثلا میگم 31.95. اینا رو جایگزین میکنیم توی اون فرمولی که داشتیم، یعنی توی اینجا، و به دست میاریم چقدر باید وارد معامله بکنیم. امیدوارم به دردتون بخوره. تا میتونید لایک، کامنت، سابسکرایب و این ویدیو رو برای هر کسی که میدونید توی این بازار هست بفرستید. خیلی به ما کمک میکنه و تنها حمایت شما همین لایک ها، کامنت ها و اشتراک گذاری ویدیو. امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگه سوالی بود توی کامنت ها بپرسید. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.